बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नोट करें मरदुमारा अतराफ के शुमो की मरदुमा हस्ता दोस्ता हस्ता रिश्तेदारा हस्ता अलबत्ता कदम खास टारगेट नहीं है बतौर आम एक ओवरऑल मिखाइन का इसमें कि एक इंसान अगर 90% 90% खूबी दاشته باشه خدمت کنه برای مردم زحمت بکشه شب و روز پروگرام ها بیده برای پروگرام ها کار کنه لیکن اگر 10% از گرش غلطی شونه یا اشتباهات شونه این دنیا عادت چیه این دنیا کاری بد چیه که 90% کاری خوب را توف نمونه و 10% کاری بد را کسته هایلایت کنه و 10% را برای 90% ترجیح میده. از اون بعد اگر یک انسان پروفیشنال باشه اگر یک انسان بسیار در سوسایتی اهمیت داشته باشه همین 10% کاری بد از او را که اشتباهاتی انجام بده او سهلا مطلب از قصد نه یکو مجبوری بوده یکو مشکل پیش آمده نتونسته و کار انجام بده پروگرام پیش بوده یعنی 10% را برای 90% کسی ترجیح میده کریرش رو خراب منه و او انسان که یک فیلد پروفیشنال بوده امور از بین مبره و این یک کلام خیانت است. ما باید مواظب باید باشیم ما باید فکرشی باشیم که بندگان خدا را عزت چی را باید اعمال نکنی عزت چی را از بین نبری شخصیت چی را از بین نبری دنیا مکافات عمل است زن من و انسان میگه یک زمان که خوشی دمزی مشکل گرفتار میشه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.